سفال در چه شرایطی میتونه برای ما مفید باشه؟ در شرایطی که و شب همگیتون بخیر و شادی باشه. حالتون چطوره؟ امیدوارم که تا این لحظه از شب لذت برده باشید. خدا اگر بخواد دردی رو بده قطعا درمانی رو در کنارش خواهد داد. خدای بزرگ اگر دردی رو بده قطعا درمانی رو هم خواهد داد. این رو همتون بهش به دقت گوش بدید. پدر من همیشه یه سری نکات رو به من میگه، من هم این نکات رو به شما میگم که شما هم بدونید. این نکته رو که میگم شاید به درد خیلیاتون بخوره، چون پدرم همیشه سری حرفا رو برای من میزنه که این حرفهای خوبیه. یکیشون رو من برای شما میگم. اینه که میگه وقتی که رفتی داخل یک جمع، پدرم به من میگه وقتی که رفتی داخل یک جمع همیشه جمع رو بسنج، جایی بشین که تو رو بلند نکنن. این خیلی خیلی مهمه. ببین من منظورم تو یک جا نشستن نیست. منظورم یک جا نشستن نیست. منظورم در کلیه مراحل زندگیتونه. در کلیه مراحل زندگیتون یه جایی برید، یه جایی بمونید که اگر اونجا جای شما نیست، حرفهای خیلی سنگینیه. چه دلیلی داشت که نرفتی تو لایو میثم خالوندی؟ اومدم تو لایوش ولی نرفتم بالا. دیروز یه سری بی احترامی ها به من شد و دوست ندارم که در موردش صحبت کنم. همیشه افکار منفی رو از خودم دور کردم. من دیروز میرفتم اون لایو رو دیروز تموم میکردم، ولی خب چون یه سری بی احترامی ها شد، حالا برن اون آدمی که دیروز بهش مینالیدن این بره براشون کارشون رو حل کنه. خب کی عکس داره من بیارمش بالا؟ نمیرم تو لایو کسی. اگر گفت نتت خرابه به ستاره ویسی، نمیدونم. خب کی عکس داره درخواست بده بیاریمش بالا. 3-4 تا عکس ببینیم. یه چند روز من عکس ندیدم. هر کسی که عکس داره درخواست بده که بیارمش بالا، من عکساشو نگاه کنم. سلام علیکم همگی، خیلی خوش اومدید. دلم براتون تنگ شده. من 4 روز تهرانم و از این اتاقم من بیرون نرفتم. 4 روز تهرانم، از این اتاقم بیرون نرفتم 1 دقیقه. خب کی عکس داره؟ کی عکس داره درخواست بده من بیارمش بالا. اولین سلام استاد جان، خوبی؟ تاج سری. نوکر شما. نه خدا نکنه شما تاج سری جا تو قلب منه. بگو داداش بگو. من فقط همین برق رو روشن کنم. باش. من سر ساختمونم آقا خوابیده بودم با خودم. آقا وایسم، میخوام یه سری چیزا رو نگاه کنم. بگیر تو چشمات ببینم چشمات چی میگه. خوب استاد. آره بچه خوبی هستی. استاد به خدا یعنی یه مقدار کلمات از
شقی، یه مقدار کل شقی، ولی بچه خوبی هستی. دمت گرم. از شما آدم شناس خوبی هستی به خدا. بده ببینم چی آوردگی برای من. استاد یک حدسی بزن، ما بچه کجا؟ خب عکساتو ندیدم، نمیتونم بهت بگم که بچه. خدا کن من الان داخل این گوشی عکس دارم. بعد استاد من 1 سال پیش آوردیم بالا، بعد یک جایی رو این واقعیت رفته بودیم با بچه ها، یک نیزه به خود استرس گرفتم نمیتونم حرف بزنم. قربونت بشم، بگو. خب بعد رفتیم یک جای یک نیزه، یک نیزه که نه 3 شاخ پیدا کردیم. خب بعدش ورودی داد و ما دیگه با ترکوندیم و این چیزا. بعدش سینه خیز باید میرفتی، استخون و مثلا خاک نرم اینام بود. خب بعد دیگه چیزی نداد داخل دیگه. بعد ما هم شما گفتین عکساتون رو بفرستیم به پیج، نمیدونم مال کی بود، گفتین اونجا بفرستیم. من بهش گفتم، هم گفت که استاد والا چیزی به ما نگفت، هرچی هم التماس و درخواست و این چیزا دیگه. والا نرسیدم. ببین در طول روز خیلی افراد پیام میدن، ولی خب نرسیدم. حالا نشونم بده ببینم چی آورده ای برای. استاد من عکسام داخل این گوشی، فقط من یک چند تا سوال از شما دارم. بگو داده. من خودم کردم، ولی کرد کوچانم اگه بشناسی. کرمانچی. اه. خب داداش بگو. کوچان آمدی یا نه؟ داداش کوچان 3 بار اومدم برای کارشناسی، بیشتر نیومدم. ای کاش که ما رو میدیدین استاد. یه بازیکن تیم ملی هم داشتیم بچه کوچان بود، من اونو خیلی دوست داشتم. کوچان نژاد رو میگین حالا یا؟ هر کسی که بود دیگه اسم نیادش. خب بعد دوستان نگاه، ما یک جایی رو رفتیم این واقعیت، بعد یک تک سنگی بود. خب بعدش اینو کندیم حدوداً 2-3 متر کندیم. بعدش برادرم داشت میکرد، بعد بخار اومد. بعد گفتم که برای چی گرد و خاک میکنی؟ من گرد و خاک نکردم، بخار داره در میاد. خب. بعدش یک دری این واقعیت باز کردیم به صورت، یعنی این مسجدها رو درست میکنه حالت هلالی اونطوری بود، ولی روبروش خاک بود. سنگه مثلا قشنگ تراش دادن، ولی روبروش خاک بود. خاکم رفتیم جلو، به یک سنگی خوردیم و بعدش دیگه پلم که حالا نمیتونیم بگیم پلم، ولی خب اینجوری قضیه بود. خب از گفتهات میتونید تهیه کنی من فردا بیارمت بالا. یعنی اگه استاد، یعنی من عکس دارم داخل این گوشیه، یعنی استاد به خدا قسم چجوری بهت بگم، نگاه الان سر ساختمونم روزی دارم 350,000 تومان میگیرم، کارگرم. خب اگه یک لطف بکنی که واقعا من عکس زیاد دارم، ولی خب نمیشه دیگه، کسی هم که نیست بهش اعتماد کنی دیگه. طرفای ما هم که ماشاءالله دیگه خودت میدونی دیگه. کار انجام بده. فردا عکساتو تهیه کن، بیا تو لایو بنویس، یه رمز برات میذارم، اینو بگو من میارمت بالا. آقا دمت گرم، به خدا قسم که طلایی. چاکرتم. ای کاش همچین آدمایی مثل شما به خدا قسم به هر جایی که میخوام برسن. یعنی قلب منی بگم عزیز دلم. خدا دمت گرم که به بعضیا راهنمایی میدی. حالا بعضیا میان از این ور و اون ور، مثلا دوستا آشناهایی داریم که مثلا میان میگن ولی به خدا قسم یعنی چجوری بهت بگم، من تو عزیز. هرچی هم گفتن، مثلا یارو داره میاد رفیقا مانا مثلا میاد میگه نه بابا یارو مثلا فلان سپاهی فلان. گفتم نگاه کن، مدرک داره نشون میده، هر چی که هست داره نشون میده که آقا من مثلا فلانم، پرونده دارم. ای کاش جانم ای کاش من وابسته به دولت بودم. همونو منم اتفاقا به اونا همینو میگفتم ای کاش مثلا حالا استادم یک چیزی مثلا مثل کسایی بود که خیانت بکنه. میدونی استاد، حالا مثلا بعضی الان پیدا شدن که مثلا برای بعضیا اونا خوبن که مثلا بیان بهشون خیانت کنن. آدمایی هستن که هرچی هم میگی حالیشون نیست. به خدا من از روی گفته‌های شما شاید رفتم یک چیزایی مثلا دیگه رفتم یک چیزایی رو فهمیدم، ولی این واقعیت آخرش رو نمیدونیم چیه. کسی نمیدونه، کسی هنوز اونقدر اطلاعات مثل شما نداره که بیاد بگه آره من مثلا میدونم، من فلانم، من فستارم. دیگه نمیدونن استاد. چاکرتم هستم. قربونت بشم. استاد من نوکرت هستم، بیا اینور، تماما در اختیارتم. هر جایی که بگی یا هر جایی که بگی من میرسونم روی چشم. خودم. روی فقط یک چشم. لطفی بزرگی به ما کن.
عزیزمی ارادت دارم. من تازه میخوام زن بگیرم، این واقعیت پول ندارم. باشه به روی چشم. یه رمز برات میذارم، فردا شب میارمت بالا مجدد. آقا دمت گرم آقای خدا نگهدار. سلطانی گفتم. خدا نگهدار. خداحافظ. اصلا فکر نمی کردیم که اتفاقا میخواستم به بچه ها گفت الان من استاد توی خوابم یه ماه پیش شما اومده بودین که تشریف آورده بودین خونمون توی بلوچستان و عرضم به حضورتون یه عکس داشتیم، زیاد وقتتون نمیگیریم. بیار داداش نشون. ممنون. بیا بند نوکریت بکم برادر. بیا ببخشیم استاد، شرمنده استاد. این عکسمونه. داداش جان دارم. داداش این روی یک سنگی هست که یه سنگ صافه، کاملا صافه. خدا وکیل تو روستامونه الان. داشتیم یعنی از این حرکت ها داشتیم. آخه این چیزی هست که واقعا من دیدیم، یعنی الان من چجوری ثابت کنم که این واقعی هست که من خودم هم نمیدونم داستانش چی هست استاد. این جدیده. دیگه چی؟ این جدیده، درسته. من رفتم دستگاه هم زدم، 2 تا یعنی یکی تو 4 متری همین سنگ و 7-8 متری همین سنگ، یعنی جلوش این بالای نوک کوه. جان دارم. دستگاه چی بود رفتی دستگاه زدی؟ دستگاه از این دستگاه پیتیا، دستگاه نادرست کاملا. هم شاغل، البته شاغل. شما عرض کرده بودین که من دنبال شاغل زنم. استاد من فکر میکنم من میتونم شاغل بزنم، یعنی شاغل دستسازی درست کردم، با همون شاغله هر جا میرم اوکی میده. هر قبری که من انقدر با این شاغله رفتم روی همون چیزه که چرخیده دیگه ما رو رسونده به اون داستان. البته من نمیدونم استاد اینا رو گوش میدی به برادر خودت؟ گوش میدی؟ در منطقه سیستان و بلوچستان دستگاه به تو جواب نمیده و تو نباید دنبال دستگاه بری. در مرحله بعدی این نقاشی که شما داری نشون میدی این کاملا جدیده و شما 2 سر باختی و قطعا اینجا به نتیجه نخواهی رسید. پس اینجا وقت نذار، سیستمت خطا زده و به نتیجه هم نمیرسی. کوتاه و مختصر. و من دوست ندارم که تو بری هزینه کنی و به نتیجه هم نرسی. سلام علیکم، شبتون بخیر باشه. من باورم نمیشد با شما بتونم صحبت کنم، چون خیلی بهتون دایرکت دادم، هم به شما هم به ادمینای پیجتون. البته پیجای دیگه‌ای که داریم. بگذاریم. حالا بفرمایید. یه سوال ازتون بپرسم؟ بله بفرمایید. استاد ما تقریبا یکی از شهرهای تهران هستیم. بعد اینکه ما توی یکی از حفاریامون، بعد یعنی اولین حفاری که میشه گفت 1 مترش که خاک دستی پر شده بود. بعد حدوداً تا 3.80 متر که حفاری انجام دادیم تیکه‌های سفال پیدا کردیم. اول تیکه‌های سفال خیلی ضخیم بودن و به رنگ تیله بودن، ولی یکمی که رفتیم پایین‌تر تیکه سفال نازکتر شد و به رنگ نارنجی. میخواستم ببینم ما یه چیز با ارزشی هست ما ادامه بدیم، موفق میشیم؟ ملک شخصیه، برای کسی نیست، یعنی بیابونی زمین چیز. اگر صحبتاتون تمام شد اجازه بدید من صحبت کنم. بله بفرمایید. آیا این مکانی که شما دارید حفاری میکنید منطقه باستانیه؟ منطقه باستانی نه، ملک شخصیه. یه لحظه اجازه بده. ملک شخصیه برای خودمونه
و اطلاعاتش خوبه. قبلا اون کیه؟ خواهرمه. اونم بیار که صحبت کنه ببینم، اون فکر کنم اطلاعاتش بیشتره. خواهر بذار یه لحظه. جان خوبی؟ اتفاقا از اولین کار من بودم، الان میاد خدمتتون. خب چیزی که هست اینه که بیابون بوده، یعنی اگر علائمی هم بوده از بین رفته، الان شده تقریبا دیگه خونه ساختن، شده منطقه مسکونی اومدش. سلام، سلام استاد، خسته نباشید. حالتون چطوره؟ وقتتون بخیر. خوبی؟ زنده باشید. شما خب شما خوبین؟ توضیح بده. خواهر سلام. کنم زیاد اطلاعات نداره. شما هفت بار خب خطر. ببینید، هزاران سال پیش از اونجا یه رودخونه‌ای، بازارچه‌ای، همچین چیزی بوده. اگر اطلاعاتم اونقدی باشه که بهتون حالا منظورم رو چند تا برسونم. سوال از اونجا گوش بده. چند تا سوال پرسم، به سوالات من جواب بده. اولین سوالی که میپرسم اینه: آیا سفال هایی که شما در آوردید دونه دونه بودن یا گونی گونی ریخته بود؟ ریخته بود و تیکه تیکه بود. تعداد زیاد یا کم؟ تقریبا 10 تا میشه. تقریبا 10 تا که تعداد کمیه. منظور من از تعداد زیاد اینه که گونی گونی اونجا ریخته باشه. آیا این شکلی بود؟ نه. گونی گونی نه، ولی دونه دونه، ولی لایه های خاک رنگاش عوض میشد. یعنی اون طیف رنگیش هی پررنگتر، کم رنگتر، هی سفت، ماتبادی. میشه سوالات من جواب بدید؟ جانم. شما تو چند متری رفتید به اولین لایه سفال رسیدید؟ 3 و خورده. کل حفاریتون چند متره؟ 480 بوده تا الان البته. آخرین لایه‌ای که تو حفاری بهش رسیدید چیه؟ ماسبادی نه، سنگ و شن قاطیه. سنگ و شن قاطیه. چند متریتون رودخانه است؟ اونو دستگاه بهمون نگفته بود، یعنی آقایی که اومدن دستگاه زدن اینو نگفتن. حفاری که انجام دادن، بده به حرفای من، چند متری این کاری که شما دارید انجام میدید رودخونه هست؟ قدیم بوده خوش شده، یعنی رودخونه از اونجا رد میشده. میگم چند متریشه این رودخونه ای که اونجاست، چند متریه؟ دقیقاً اینو نمیدونم. من نمیگی خوش شده؟ آره خوش شده، ولی خب ببین همون ملکی که ما الان روش خونه ساختیم و اینا، روش خونه ساختیم و اینا تقریبا میگن 6-7 مترش. اگه الان برادرم میگه اطلاعاتش کافی باشه 6-7 متر. خب 6-7 متری اونجا شما رودخونه دارید. این رودخونه پایین تر از حفاری شماست، یعنی مثلا حفاری شما این بالاست، این پایین تره، درسته؟ درست. یعنی به این شکل میشه که شما 6 متر که رفتی پایین به کف رودخونه رسیده باشی؟ آره. خب اگر ادامه بدیم، چون ما رو خیلی دودل کردن، یعنی دستمون رو گذاشتن تو حنا، موقعیتمون جوری نبود که ادامه بدیم، ولی خب کندیم تا همون 4 متر و 80. بعد دیگه صبر کردیم، کسی نبود. اون آقایی که اومده بود دستگاه زده بود، یعنی گفته بود امکانش اینه که قبر باشه، سنگینی برام بیفته. وقتی بار اول زد، بار دوم اومد، دیگه بار سوم نتونست بیاد. یعنی هر کس میاد همین اتفاق میفته، تا بار دوم میاد، شاید سومم بیاد، ولی از سوم به بعد دیگه نمیتونه بیاد. انگاری کاریه که خیلی سنگینی میندازه روشون. منظورتون چی از سنگینی؟ حالا اونجوری که میگن مثلا موکلی قبری باشه، چیزی باشه، بخواد مشکلی براشون ایجاد کنه، اون حالا مکان اذیتشون کنه دیگه بابا، چون هزینه‌ش هم خیلی بالاه و تو شهر ما کمتر کسی میتونه این کار رو انجام بده. خب هر کسی نمیاد و خب مقدار بالایی هزینه میگیرن. ببخشید من اینترنتم قطع شد. هزینه چی بالاست؟ هزینه
دستگاه زدن. یعنی شخصی که میخواد بیاد هزینه بزنه حالا گفته یکی میگه 18 تومن، یکی میگه 50 تومن و واقعا اوضاعی که ما داریم مقدور نیسته. بعد یه شخصی بود که چیزی نگید، گوش بدید به حرفای من. تمام؟ بله شمال کشورید؟ بله شمال کشورید؟ جنوب کشور. دستگاهی که میخواد برای شما بیاد جنوب کشور از کجا میخواد بیاد؟ بله دستگاهی که میخواد برای شما بیاد جنوب کشور از کجا میخواد بیاد؟ از یعنی شخصش دستگاه مگه نمیخواد بیاد؟ یونیابه. به ما اینجوری گفتن. البته خود یونیابه رو که شما بخرید یه 8 تومن 9 تومنه، چجوری 18 تومن میگیره یارو؟ بعد شخصی هم که تازه میاد میگه اگر باشه 50-50 و اینکه خونه کلا تخلیه شه، 2 نفر آدم داخل خونه باشه. من اولا این آدمی که به شما اینجوری گفته این خورده در مبحث دفینه، ما موکل نداریم و اونجایی هم که شما داری حفاری میکنی به هیچ نتیجه‌ای نمیرسی. بذار من این رو بهتون بگم. خب. برای قبر بسیار زیاده، هیچ دستگاهی تو ایران وجود نداره نقطه زن باشه بتونه 5 متر رو بزنه که اینها برای شما 5 متر رو زدن. یعنی کلا شما سرکاری، کلا شما الان سرکاری و داری یک حفاری الکی رو انجام میدی. چند تا تکه سفال مربوط به بار و مربوط به دفینه نیست. سفال در چه شرایطی میتونه برای ما مفید باشه؟ در شرایطی که گونی اونجا ریخته شده باشه، که شما هم میگی دونه تا اونجا یک منطقه باستانی بوده که احتمالاً سکونتگاه بوده و به مرور اون جایی که شما دارید حفاری میکنید زیر خاک رفته و به نظر من وقت خودتون رو روش نذارید، چون قطعا چیزی رو به شما نخواهد داد. اون کسی هم که گفته اینجا موکل داره و سنگینی داره و 18 میلیون میگیرم، سیستم خودش دونه 6 میلیون 7 میلیون تومنه. 18 میلیون تومن واسه چی میخواد بگیره؟ و بعد اگر البته این آقا فهمیدن که میونه کلامتون، البته این آقا فهمیدن که مثلا یکی از ماها یعنی من کار فالو دعا انجام میدم، به خاطر همین بعد چند مرحله. شما الان کاملا تابلو هستی که تو کار فالو دعا هستی. معلومه. بله من بدون رو در کاملا مشخصه. یعنی از سبک نگاهتون و از سبک صحبت کردنتون من یعنی الان خرابم کردین یا نه تعریف کردم، ولی دعاهای شیطانی هم می‌نویسی، این کار رو انجام نده لطفا. نه من شیطانی اصلا نمی‌نویسم، همه دعاها رحمانیه. یعنی چون ماوراش رو زندگی خودم خیلی تاثیر میذاره، سعی میکنم کلا اینجا پایین لایه‌های خاک اینجا هی تکرار شده. خب این رنگ عوض می‌کرده. خلاصه تا رسیدیم بس برسیم پایین که بهتون نشون بدم. بعضی جاهاش خاک راحت کم نمی‌شد و بعضی جاهاش هم که سنگ بود دوباره خاک تکرار می‌شد. بذار حالا برسیم پایین من پایین‌تر قشنگ واضح‌تر بهتون نشون بدم. استاد الان بعدیش هم نشونتون میدم. این پایینشه بعد ساروش که الان اینجا دوباره این سنگای اینجاست که دوباره ریخته شد، یعنی دیواراشه. بعد اینجا اینه استاد اینجا ساروش رد کردی سنگاش. بعد استاد خاک زنگال، حالت زنگال مثلا چیزی که مثل زردچوبه اینجا زیاده. اینجا بعضی جاهاش از خاکاش. الان هم که اینجا رسیدیم به آب، دوباره آبم دوباره از همین بغلای دیوارها داره میاد، دور تا دور دیوار. آبش هم که طوری نیست که مثلا زیاد باشه، بودم بگم شاید 30 سانته 20 سانته، ولی آبش که برمی‌داری دوباره آب جریان دوباره پر میشه. اندازه هم دوباره 30 سانت پر میشه، بیشتر از 30 سانت هم بالا نمیاد. اینم که اینجوری دور تا دور، اینم که سنگاش. بعد زیر این آب هم استاد دوباره ساروجه. حالا بکنم ساروج، یعنی بکنید چیز مایه ساروجه. حالا ما نمیدونم، حالا من خودم حد زدم، حالا خودم نظر شما بر ما مهمتره. اینم دیواراش.
خب تموم شد. هستش بازم یکی دیگه، ولی خب بالاترش یه ساروج دیگه هم بود. خب در بالاترش مرحله هم اول ساروج داشتیم، ردش کردیم. در مرحله اول شما اصلا ساروجی به ما نشون ندادی. در مرحله دوم کار شما بکره. در مرحله سوم شما رفتی به آب خوردی. چرا داری ادامه مسیرتو میدی؟ آخه نه خاک کاملا دستیه تو مسیرمون. بله دستی. چند متر کندی؟ آره کامل دستیه. نه بالاترم الان فیلمشو گرفتم ساروجو. چند متر کندی؟ به خدا این آدمی که همراهش، یه لحظه شرط میبندم با شما، این آدم ساروج رو نمیشناسه. حاضرید؟ میخوام الان بزن نشونتون میدم. حاضرید آقا؟ من شرط میبندم دوستان ضایع کنم. سلام ارادت. ساروج چیه برادر؟ ساروج چیه؟ تاج سری استاد باز با یک بنده خدای کار می‌کنه. من خودم یعنی پایین نکردم، من بالا وای می‌ایستادم که یعنی کار می‌کشیدم. داداش ساروج چیه؟ ساروج چیه؟ بالا میگم من زیاد اعتراض، من فقط با در حد اینکه بالا وایسادم فقط خاک خالی می‌کردم، در حد همین بلدم. خب. یعنی در حد این کار من فقط بالا بودم. ولی الان چیزی که گفته اون آقا میگفت لایه مثلا این تخم مرغ با پشم بز و نمیدونم یه سری چیزا بود که مثلا بالات از سیما سفت‌تر بود استاد. تو به ساروج نخوردی؟ میتونم شاید بگم سفت‌تر، بعد به سختی هم کنده شد، یعنی به سختی کنده میشه. من دارم میگم شما اینجا به ساروج نخوردی و این ساروج نیست دیگه. نه بالاترش به ساروج. بالاتر اینجا به ساروج نرسیم، به ساروج دومی زیر آبه. حالا من نمیدونم ولی بالا سریه که اولی که رد کردیم آب داشت اونجا ساروج بود. حالا به گفته اون آقا نمیدونم. حالا یه سری حرفا یه سری چیزا رو نمیتونم اینجا بزنم، مثلا نمیتونم بگم. حالا نمیدونم حالا چی نمیشه استاد تو واتساپ باهاتون صحبت کنیم چون پیامم اونجا دادم. نه من واتساپ ندارم. بذار من توجیهت کنم. یه سوال ازت میپرسم. این آدم که اومده برای تو کارشناسی گفته تو چند متری شما میری به بار میرسی؟ کارشناس نیست، خودش هم داره کار میکنه با ما. خب گفته تو چند متری به بار میرسی؟ بگو از اول با نشون. ببین استاد از اول با نشونه ها اومد جلو. بعد الان میگه که یک لحظه میگه الان توی این عمقی که هستیم آبو تخلیه، یعنی آبو مهار کنیم زیرش دیگه باره. شیشه نمیکشن احیانا این آدم؟ نمیکشه؟ چون استاد تو مسیرم ما خیلی نشونه داشتیم. من سوال پرسیدم گفتم شیشه یا مصرف مواد مخدر نداره؟ 100% داره. میدونم 100% داره و برید این مسیر رو پر کنید. کلا مسیر یعنی توهمی اومده جلو؟ کلا پرش کنید. چی باید نکن؟ ها باشه مرسی ممنون. خودش هم اونجا چال کنید که این اگر نسل‌های بعدی اگه اومدن اینطور باشه که حتما این کارو میکنن. قرآن خودش رو چال کنید چون کسی که بیاد این بلا که با توهم ما رو آورده تا اینجا حتما این کارو میکنن. چند تیکه جنس در آوردی تو 25 متر؟ ما تا یه مسیر تیکه های سفالو داشتیم و جنس خاصی در نیاوردیم. شما 25 متر کندی جنسی در نیاوردی، هنوز امید داری که بکنی بری در بیاری؟ بعدش هم یه چند جا هم میگه که سرمالشه ولی اول باید اصلو بزنی. شیشه مغز این رو داغون کرده، اینو اونجا دفن کنید. به خدا این کارو میکنم اگه با توهمش ما رو آورده تا اینجا. شما 25 متر کندی قطعا باید این هزینه های شما رو بهتون پس بده. درست. در خدمتتون هستم. ممنونم مرسی لطفا. ارادت دارم. خدا نگهدارتون. خدا. خانم شما بفرمایید. استاد میشه من کردی حرف بزنم؟ نه نمیشه. باشه خب من این شهاب سنگا رو نشونتون میدم که دایم پیداشون کرده بود، واسه چند جایم فرستاده بود که مثلا در موردش بگن که واقعی یا نه. واسه همین من گفتم از شما بپرسم به این چند تا شهاب سنگ مثلا شک داشتن،
گفتم اگه امکان داشته باشه شما بهمون کمک کنی، به هم بگی که از اینا هیچ کدومشون مثلا شهاب سنگ نیستن، شما بهتر بلدترید میدونید. خب بذار من یه چیزی بهت بگم. آقا ما اصلا میگیم اینا همگی شهاب سنگن، درسته؟ بله. خب خریدار نداره شهاب سنگ، کی شهاب سنگ میخره؟ خیلی داره دیگه، نمیدونم آقا میگم خیلی اصلا پیدا کرده کسی بود. نمیخره، کسی نمیخره. بله. خب چند تا از این شهرهای دور هستن، زاهدان و اینا، گفته بودن که میایم ازتون خریدار میکنیم، نمیدونم دیگه میان چقدر نمیان. گفته بودن چقدر میگیریم ازتون؟ هزینهش گفته بود حدوداً یه دونش 1 میلیاردی این ارزش چقدر داره، پول میگیرن؟ نمیدونم. چقدر پول میگیرن که بیان سر کارتون؟ نگفتن که پول میگیرن، گفتن بیاین تشخیص بدیم دیگه بخریمش ازتون. مجانی میان؟ مجانی میان؟ نمیدونم، ما هم میترسیدیم نشونه چند نفر دیگه ای بدیم. ازم خواهش کرد، دائم گفت شما به استاد نشون بدی که به کدوماش شک داره که شهاب سنگ باشه. خب شما نمیتونی تشخیص بدید که کدوماش شهاب سنگه؟ آقا من اصلا میگم همشون شهاب سنگن. خب خریدار بله. نداره. من فارسی دارم حرف میزنم، میگم خریدار نداره. خب ما چند تا خریدار پیدا کرده بود دائم دیگه، نمیدونم چجوری آخه شرایطش. خریدار لفظی بله خیلی زیاده. خریدار لفظی زیاده، خریدار عملی خیلی کمه. میترسید واسه همین گفت شما به استاد بگید که به کدوماش من شک دارم داره. بهت میگم. خب تو اگر داری از من میپرسی، من میگم تو ایران خریدار نداره. خب من میگم نره، شما میگی بدوشه. راست میگی، میدونم. آخه با چند تا حرف زده بود، گفته بود که میایم دیگه، نیومدن. نمیدونم شرایطش چجوری بود. خدا بهشون بدید. امر دیگه ای ندارید؟ خیلی ممنونم که من آوردید بالا، دستتون درد نکنه، شبتون خوب. پیری هست که خیلی مردمش اعتقاد داشتن و جلوی در باباینه یه چشمه بوده. این تپه ها هم از زیر به هم راه داره و چند نفری که حالا من نمیدونم به موکل اعتقاد داشتن یا چه اعتقاداتی چه چیزایی، به مامان بابای من جدا، یعنی بابای من توی یه مراسمی جدا، مامان من توی یه مراسمی جدا، بهشون گفتن خونه شما چون اینجاست توی خونتون بار داره و ما نمیتونیم به کسی اطمینان کنیم و اینم که یه قسمتی از خونه بابا اینا بی علت نشست کرده، یعنی قشنگ راه میریم اون قسمت میلرزه. بله. بعد که میخواستم ببینم نظر شما چیه. من چندین بارم دایرکت دادم، یکی با پیجتون پیام دادم، متاسفانه حالا که الان دارم صحبت میکنم مهم اینه، میخواستم ببینم نظر شما چیه، شما نظری دارین؟ خب به حرفای من گوش بده. گفتی خونتون بین 3 تا تله باستانی، درسته؟ تپه باستانی. تله باستانی یا تپه باستانی؟ آره حالا من نمیدونستم. در کنار آره درست. باستانی فرمودید یک درخت کهنسال هم هست، درسته؟ آره اونو فکر میکنم قطعش کردم ولی الان خونه ساختن جاش. آها. میگه بعد شما الان دنبال ورودی این کار هستی، درسته؟ بله. میخواید ورودی این کار رو پیدا کنید و به امید خدا روشون کار کنید انشالله اگر بتونید. خب اسم تپه ها رو میتونی به من بگی ببینم اسم تپه هاتون چیه؟ هر کدوم توی یه روستاست ولی از زیر گفتن به هم راه داره، حالا شاه بوده چی بوده به خاطر دفاعی بوده نمیدونم دقیقا، از یعنی جوری ارتفاع داره یه چیزی که میتونستم با تردد کنن. یعنی خب ما باید اسم اینها رو بدونیم که بخوایم در موردشون. خب الان تپه‌ای که اینجاست، تپه‌ای که توی جلو خونه بابا ایناست، روش مزار شهدا درست کردن، بهش میگن تپه شهدا، ولی اسم دیگه ای نداره یا من نمیدونم. احتمالاً اسم قدیمی هم داره و شما نمیدونید. آره. میتونی فردا تپه هاتو تهیه کنی برای من بیاری من ببینم؟ آره بعدی که من چجوری دسترسی پیدا کنم به شما، نه دایرکت جواب میدین یا ادمینا بگم؟ آخه شما فکر نکنم جواب بدید. کارتون کدوم سمته؟ شمال و جنوب شرق غرب بگم یا دقیق بگم؟ نه شمال و جنوب شرق و غرب. شمال.
بله. تو پیر باستان پیام بدید، بگید استاد خودش گفته. عکساتون رو اونجا بفرستید من نگاه کنم. باشه چشم. من ممنونم استاد، لطف خسته نباشی. شب بخیر. شنیدم که چند تا سوال میخوای بپرسی در مورد آثار علیم. ببین دارم میبینم. خب اینجا توش داره؟ نه این توش نداره. هیچی نداره توش؟ این تو توش هیچی نداره. کجا میفهمی آخه لعنتی؟ خوبی؟ خب آخه اینقدر آدم میتونه قوی باشه؟ همینو من دارم میپرسم ازت، یعنی اینقدر آدم میتونه قوی باشه؟ میشناسی اینا بچه کجا هستن و کجا دارن حفاری میکنن؟ آره میشناسم اینا کیان و کجا دارن حفاری میکنن. ببین من 2 تا مسیر رو بهت میگم، ببین تو این 2 تا مسیر هستن اینا. خب اینا مثلا شاید تو نواحی مرکزی ایران باشن، هستن. یعنی اگر شما ایران رو بخوای به 4 دسته تقسیم کنی، شمال، جنوب، شرق و غرب. اینا سمت هرمزن. هرمز کجاست؟ جزیره هرمز، تنگه هرمز ببخشید. آها جنوب کشور. بله. بعد 4 نفرن کلن 4 نفرن اینا دارن اونجا رو میکنن. خب بهشون بگو که اینجا ادامه مسیرشون رو ندن. حفاری که اینجا اینها دارن انجام میدن، این یک حفاری فکره و قطعا اینها به نتیجه نمیرسن. اگر کسی دیگه از دوستات برات عکس فرستاده اونم نشون بده، اونم نگاه کن. بایستا من رو دست استاد نمیزنم. اینجا چی؟ یه لحظه بذار کامنت رو ببندم. اینجا این درخت توته یا چه درختیه؟ نمیدونم، نپرسیدم. زیرش رو حفاری کردن؟ آره. میشه دوربین گوشتو برگردونیم من ببینمش، چون این دوربین کیفیتش خوب نیست؟ یا نمیشه؟ یعنی چی برگردونم؟ گوشی که باهاش تو اوکی الان وایسا. خب میشه اون جایی رو که حفاری کردن که نه آقا نمیخوام. خب اینجا هم هیچ در نیاوردن. ببین اینجا هیچی در نیاوردن که هنوز به چیز نرسیدن، هنوز دارن میکنن، تازه شروع کردن. میگم هیچی در نیاوردن. این حفاری الان 2 متر میشه تقریبا. نه 1 متر. آره 1 متر، همون 2 متر. آره. خب اینا به چیزی هم نرسیدن. اینا فعلا به ریشه درخت رسیدن. بهشون بگو این درختی که شما دارید آرزوهاتون رو بهش میبندید، این درخت خودش آرزوهاش رو میخواد به یه چیزی ببنده و خدمتش بالا نیست. توش هم 2 تا مار پیدا کردن و 2 تا مار. این درخت آرزوها نیست. خب بهشون بگو، اگر حفار باشن میفهمن من چی میگم. بهشون بگو این درخت آرزوها نیست و شما اینجا به آرزوهاتون نمیرسید. ببینم امکان داره که دستگاه بزنه ولی هیچی پیدا نشه اون زیر؟ امکان داره؟ 100% دستگاهشون خطا زده. آها. اون درختش 200 سال بیشتر نیست. 200 سال پیش ما قاعده درخت آرزوها رو نداریم که ما بخوایم زیر درخت آرزوها رو کار کنیم.